یادگیری یک نرم افزار جدید میتونه کار سختی باشه، ولی همه اینا بسته به شما و انتخاب شماست. اگر از مرحله اول قدم هاتون رو درست و صحیح بردارید، میبینید که چقدر شیرین و دلپذیر میتونید توی نرم افزار پیچیده‌ای مثل نرم افزار روید به حرفه‌ای شدن برسید. سلام، من الهام کیانی هستم. با جلسه سوم سری جلسات آموزشی برنامه روید با شما همراهم. اگر تا این لحظه کانال الهام آرکن لایف رو سابسکرایب نکردی، همین الان سابسکرایب کن، دکمه نوتیفیکیشن تو فعال کن که جلسات بعدی در حال ضبط است. در پایان این جلسه شما تسلط کامل بر روی همه موارد مربوط به لول ها دارید و همه مطالب مربوط به لول ها در این جلسه کامل ذکر خواهد شد. اگر تا الان جلسه اول و دوم رو ندیدید، لینکش رو در بالا و هم در دیسکریپشن میذارم. حتما قبل از شروع جلسه سوم این دوتا جلسه رو ببینید، چون مطالب به صورت زنجیروار به هم متصلند. اوکی، بدون معطلی let's jump into Revit. بریم یه کار هیجان انگیز انجام بدیم. حالا فرض کنیم یکی میخواد برای خودش یه سیمبولی برای لولش درست کنه. چی کار باید بکنه؟ یعنی باید یه فامیلی درست کنه. میریم چیکار میکنیم؟ میریم وارد فایل میشیم، نیو فامیلی میزنیم و از اینجا چون ما میخوایم یه دونه سیمبل دو بعدی بسازیم، میریم وارد چی میشیم؟ انوتیشن ها. در انوتیشن میریم متریک لول هد رو پیدا میکنیم. متریک لول هد اینهاش و بازش میکنیم. اینجا وارد محیط فامیلی میشیم. اینجا یه سری توضیحات داره، اینو پاک میکنم. یه خطی هم اینجا داره، اینو پاک میکنم. بچه ها طبق چیزی که گفتم، هر وقت وارد محیط جدید میشیم یونیت ستاپ رو اول تنظیم میکنیم، چون مطمئن بشیم که سیستممون الان داره با متر کار میکنه و اینکه هیچ تداخلی در تنظیمات ما و ستای ما ایجاد نمیشه. پس UN رو تایپ میکنیم، لنگث رو میذاریم روی میتر، راوندینگ رو میذاریم روی 2 decimal places و یونیت سیمبل هم میذاریم روی و اوکی و اوکی. خب خیالمون راحت شد که بر اساس متره. وارد این صفحه میشیم. ما میتونیم به صورت دستی خودمون الان به کمک لاین اون مدل سیمبلمون رو ترسیم کنیم. بچه ها یا میتونیم LI رو بزنیم که وارد محیط لاین بشیم، شورتکات لاینه، و یا اینکه میتونیم چیکار کنیم؟ بریم توی مودیفای، بریم توی create لاین و وارد محیط لاین بشیم. خب مثلا من میام همون فرمتی که ما همیشه برای لول استفاده میکنیم رو میکشم. لاین رو برمیدارم، مثلا اینجا یه خط این و اینجا خط میکشم، یه خطم از اینجا میام بالا و یه خطم از اینجا میایم به این سمت. ببین اندازه ها خیلی متناسب با این اندازه های لول نمیشه وقتی به صورت دستی میکشیم. بچه کاری که اینجا ما میتونیم بکنیم اینه که سیمبلمون رو از کد وارد کنیم. حالا چجوری این کار میکنیم؟ بذارید من اینو پاک کنم. انتخاب میکنیم، دیلیت رو میزنیم، میریم روی تب اینسرت و ایمپورت کد رو میزنیم. این ایمپورت کد برای فایل هاییه که بر اساس پایه کد هستش و میتونیم وارد رویت کنیم. من قبلا سیمبل آماده کردم براتون، اینجا بازش میکنم. خب ببینید سیمبلمون به صورت یه دونه بلاک وارد رویت شد. اگر بخوایم این سیمبل رو تغییر بدیم، اسکیلش کنیم، رنگش رو عوض کنیم یا هر کاری دیگه ای، حتما باید این قفل رو باز کنیم. بچه ها حواستون به این نکته باشه. نکته مهمی که اینجا حتما باید بهش اشاره کنم
اینه که شما هر آبجکتی که از اتوکد وارد روید میکنید حتما قبلش باید ببرید رو نقطه 0 و 0 تا اینکه توی نقطه 0 و 0 روید بشینه، یعنی اینکه روی این محل تقاطع این دوتا ریفرنس لاین. خب اگر احیانا به کد تسلط ندارید و نمیدونید که چجوری باید یه آبجکت رو به نقطه 0 و 0 کد ببریم، حتما تو کامنت ها بهش اشاره کنید که جلسه آینده من براتون این مسئله رو توضیح بدم. خب بریم اینو سیوش کنیم. میریم فایل، سیو از، فهمیدی؟ یه اسمی براش میذاریم، مثلا میذاریم my level head، my level symbol، my level symbol. این آپشن رو حتما بذارید روی یک بچه، چون بیشتر از یه دونه کپی براش احتیاجی نداریم. اوکی، سیو و این سیو شد. حالا ما میخوایم اینو وارد پروژه خودمون بکنیم. load into the project رو میزنیم، میریم روی یکی از این لول ها، edit type رو میزنیم، میایم به قسمت سیمبل، ببینین الان یه دونه my level سیمبل بهش اضافه شده. اپلای میکنیم و اوکی میکنیم. ببینید همش تغییر کرد. ولی خب ما اینجا یه کم و کسریایی داریم، درسته؟ نه کد ارتفاعی داریم نه اسم لولو. بریم که اینا رو بسازیم و تنظیماتش رو انجام بدیم. دوباره وارد فامیلی میشیم. وقتی که ما میخوایم دو تا لیبل کد ارتفاعی و لیبل اسم رو وارد این سیمبلمون بکنیم، حتما باید یه دور بیایم اینو بکشیم. چجوری میکشیم؟ گفتم اگر میخوایم تغییری روی این بدیم حتما اول قفلش رو باز میکنیم، LI رو میزنیم، دستور لاین، و با پیک میتونیم این کارو کنیم. این خطایی که لازم داریم بکشیم و پیک میکنیم راحت. و اگر میخوایم بین دو تا خط که رو هم دیگه افتادن یه دونه رو انتخاب کنیم، با تب میتونیم انتخاب کنیم. میبینین انتخاب میکنیم. بعد چیکار میکنیم؟ یه اگزیت میزنیم. خب وقتی که همه خطا رو پیک کردیم و کشیدیم، از محیط لاین بیرون یه اگزیت میزنیم، با کمک تب فایل کدمون رو سلکت میکنیم و چون دیگه بهش احتیاجی نداریم دیلیتش میکنیم. کاری که ما میخوایم انجام بدیم، عمل هش رو اینجا انجام بدیم که یه مقدار متفاوته با هچ کردن در محیط اتوکد. میریم به قسمت Gate Fill Region و از اینجا من ترجیح هم میتونید از لاین استفاده کنین هم از پیک لاین، ولی من ترجیح میدم از لاین استفاده کنم و خودم خطا بکشم که هیچ نقطه بازی در محل تلاقیا نمونه. خب پس از اینجا به اینجا، به اینجا و به اینجا، و کافیه که علامت تیک رو بزنیم و فیل ریجن اتفاق میفته و این قسمت کامل پر میشه. load into the project رو میزنیم، override the existing version and its parameter value رو میزنیم و روی کل این سیمبل ها اعمال میشه. بریم تا لیبل رو بسازیم. خب بچه ها، برای ساخت لیبل ها دوباره باید به تب create بریم. ببینید اینجا یه گزینه داریم با اسم، در قسمت تکست به اسم لیبل میزنیم، میایم جایی که میخوایم این لیبل رو قرار بدیم کلیک میکنیم. خب اینجا کلیک میکنیم. خب با این صفحه مواجه میشیم، یعنی ادیت لیبل. از اینجا نیم رو انتخاب میکنیم و با این گزینه این سبز که اینجاست اینسرت میکنیم توی جدول سمت راست و اوکی میزنیم. اینجا حالا باید یک سری تنظیماتی انجام بدیم. انجام تنظیمات، حالا یه اگزیت میزنیم که از این حالت در بیایم، نیم رو انتخاب میکنیم و یه ذره از همین الان یه ذره کوچیکش کنیم که مناسب باشه تا سایزش. بعد میایم اینجا به قسمت edit type. خب بچه ها دیدید اینجا پشتش پیدا نیست، درسته؟ اینو حواستون باشه. اول اینکه گفتیم که هر آبجکتی میخوایم تغییرات بدیم، اول یه دوپلیکیت میگیریم، مثلا اسمشو میذاریم name، بعد شروع میکنیم به تغییر دادن.
ببین بکگراندمون باید روی ترانسپرنت باشه که پشتش پیدا بشه. نگاه کنید این باید رو ترانسپرنت باشه. اوکی کنم که پیدا بشه. اوکی دیگه الان پشت صفحه رو داریم. دوباره برمیگردیم ادیت تایپ. خب سایز تکستمون یه ذره بزرگه، میذاریمش رو 2.5. ما میتونیم این اریال هم عوض کنیم، مثلا بذاریم رو گوتیکا. گوتیکا تقریبا سایزهای خوبی داره، میدیوم داره، هیوی داره، دمیکون. فکر کنم میدیومش از همه بهتر باشه. خب میتونیم بولدش کنین، ایتالیکش کنین، هر چیزی که دوست داشته باشین. میتونین رنگش رو عوض کنین که ما مسلما میخوایم همون مشکی باشه و سایزش هم که 2.5 اوکیه و اوکی میکنیم. خب این از تنظیمات مربوط به نیم. دوباره باید برای ساخت لیبل برای قسمت کد ارتفاعی وارد کرییت بشیم. قسمت تکست لیبل رو بزنیم و این دفعه میخوایم بالای این سیمبل کد ارتفاعی رو اضافه کنیم. اوکی میکنیم و اینجا الیویشن رو انتخاب میکنیم و علامت اینسرت رو میزنیم تا وارد جدول سمت راست بشه. اپلای میکنیم و اوکی. اینجا هم یه سری تنظیمات داریم. از این حالت خارج میشیم، یه ذره کوچولو میکنیمش که یه ذره تنظیماتمون بهتر شکل بگیره. خب میریم داخل edit type، دوپلیکیت میگیریم، اسم اینو میذاریم elevation. اوکی میکنیم. تکستش رو میبریم رو همون گوتیک مدیوم. سایزش رو یکم کوچیک میکنیم. بقیه موارد میخوایم باشه. اوکی میکنیم و این تنظیمات این لیبل هم انجام شد. یه سری تنظیمات دیگه میتونیم روی اینا انجام بدیم. ببینید وقتی که یه لیبل رو انتخاب میکنیم در قسمت پراپرتیز یه سری تنظیمات داریم. اینجا هوریزونتال الاینش رو سنتره که بهتر رو لفت بذاریم که بیاد رو لفت قرار بگیره و ورتیکال الاینمنتش هم میتونیم بذاریم روی همین میدل باشه. برای نیم هم همین کارو میکنیم. اینو میذاریم رو لفت، این هم میذاریم رو میدل باشه. اوکی یکم نیم رو میکشیم اینورتر که نیفته روی این خطای سیمبولمون. اینم میاریم هم ردیف این میکنیم که با هم دیگه هم تراز باشن. یک کوچولو میکشیم اینورتر رو دیگه. دیگه از این وقتا این گیرا رو داره روید. آها خب الان هم ردیف شدم. بچه بریم لود کنیم تو پروژه ببینیم که چجوری میشه. لود تو پروژکت میکنیم، override the existing version of and its parameter رو میدانیم ببینیم چی شد. خب فکر میکنم که یه ذره این باکس نیم کوچیکه. بریم که اینو درست کنیم. باکس نیم رو یه ذره بزرگش میکنیم. دوباره لود پراجکت میزنیم، overwrite رو میزنیم ببینیم چی شد. درست شد. نظرتون چیه؟ به نظر من خیلی خوبه. یکم باید این کد ارتفاعی رو بیاریم پایین تر. یه کوچولو میاریم پایین. دوباره overwrite میزنیم. یعنی load into the project، overwrite رو میزنیم ببینیم چی شد. خیلی خوب شد. به نظر من همه چی سر جاشه و خیلی مناسبه. فقط اگه دقت کرده باشید اینجا ما یه مشکلی داریم، اینکه این علامت به اضافه و منها در کنار کد ارتفاعیامون نیست. نه اینجا به اضافه رو داریم نه اینجا به اضافه منها رو داریم. البته اگر بیایم ال رو بزنیم و پیکلاین کنیم و یه دونه لول برای طبقات پایینی بزنیم، یعنی زیر 0 و 0، match properties رو اگزیت کنیم، match properties رو بزنیم، میبینیم که علامت منفی رو
خود رویت میزنه، ولی علامت مثبت و منفی رو نمیزنه. بریم یه کار حرفه‌ای بکنیم. تو این جلسه هم میخوایم یه فرمول نویسی یاد بگیریم. میریم روی الیویشن کلیک میکنیم. ما الان میخوایم علامت به اضافه و منها یعنی پلاس ماینس رو به کد ارتفاعیمون اضافه کنیم. روی الیویشن میزنیم، اینجا این بالا ادیت لیبل رو میزنیم. در این میانه صفحه‌ای که باز میشه یه علامتی داریم به اسم fx که برای ساختن فرموله، برای نوشتن فرموله میزنیم روش، یه نیمی بهش میدیم. مثلا ما الان میخوایم اول پلاس ماینس رو بسازیم، پلاس اسلش ماینس. خب دیسیپلین رو همین کامن باشه و تایپ رو میذاریم روی تکست. حالا اینجا باید فرمول کد ارتفاعی طبقه همکف یعنی 0 و 0 رو بزنیم. بچه‌ها من براتون توی کانال تلگرام یه دونه فایل ورد میذارم که فرمولا رو براتون نوشتم. میتونید از اینجا کپی پیست کنید و ازش بهره مند بشید. کنترل سی میزنیم، وارد رویت میشیم و از اینجا کنترل وی. بچه‌ها خیلی دقت کنیم موقع نوشتن فرمول نویسی. ببینید تمام حروف باید رعایت بشه، فاصله ها رعایت بشه، کوتنشیل ها باید رعایت بشه. و این حالا داره بهمون چی میگه؟ این میگه که اگر الیویشن ما برابر با 0 بود کنارش چی بذار؟ علامت مثبت منفی بذار و اگر نه هیچی نذار. این برای فرمول پلاس و ماینس. بریم تو رویت دوباره. خب این فرمول رو اینجا وارد کردیم، اوکی میکنیم. اینو فقط باید ببریم بالا. ببینید این انتخاب میکنیم، یه دونه میزنیم میره بالا، اپلای، اوکی. بچه‌ها بیاین لود کنیم توی پروژه ببینیم که چجوری میشه. فعلا نمیخوایم سیو کنیم. اووررایت رو میزنیم. خیلی عالی شد. بچه‌ها نگاه کنیم. دقیقاً فرمول اجرا شد. بریم مثبت رو اضافه کنیم. دوباره میریم روی الیویشن. ببین اینا رفته رو هم دیگه. بچه‌ها فکر میکنم ما اینجا یه کاری نکردیم تو ادیت تایپش. یه ادیت تایپ بریم و اینا رو بذاریم رو ترانسپرنت و اوکی کنیم. آها اینطوری بهتر شد. خب دوباره روی لیبل الیویشن کلیک میکنیم، میریم روی ادیت لیبل، fx رو میزنیم و این دفعه گفتیم میخوایم چی رو بسازیم؟ پلاس رو بسازیم. پلاس رو مینویسیم، دیسیپلینش رو همین کامن باشه، تایپش هم میزنیم رو تکست و از این وردمون میایم فرمولمون رو کنترل سی و توی رویت کنترل وی یعنی پیست میکنیم، اوکی میکنیم و اینو میبریم بالا. بچه‌ها بیاین براتون بگم که این فرمول داره چی میگه. میگه که اگر الیویشن ما بزرگتر از 0 بود چیکار کن؟ برامون یه علامت پلاس بذار کنارش. در غیر این صورت هیچی نذار. چرا؟ چون خود رویت هوشمنده و اگر زیر 0 بره یعنی طبقات منفی بره خودش منفی رو اضافه میکنه. بریم داخل رویت. خب بردیمش بالا، اوکی رو میزنیم و لود میکنیم توی پروژه. override و میبینیم که چقدر خوشگل فرمول هامون اعمال شد و پلاس اضافه شده، پلاس ماینس هم کنار کد ارتفاعی 0 و 0 اضافه شده و خود رویت به صورت پیش‌فرض منفی رو گذاشته. خیلی عالی. خب دوستان به پایان جلسه سوم رسیدیم. ما تو این جلسه یاد گرفتیم که چجوری لول سیمبل بسازیم، چجوری برای لول سیمبلمون لیبل بسازیم و همچنین یاد گرفتیم چجوری در محیط فامیلی برای لیبل هامون فرمول نویسی کنیم و مطالب رو در مورد لیبل ها کامل تمام کردیم.
در طول آموزش ازتون خواستم اگر احیانا نمیدونید که چجوری یه آبجکت رو در اتوکد به نقطه 0 و 0 ببرید، حتما توی کامنت ها بنویسید تا من براتون یه آموزش ثبت کنم. دوستان عزیزم، اگر مطالب این جلسه براتون مفید بود حتما لایک کنین، برای دوست مهندستون شیر کنین لطفاً، و همچنین اگر تا این لحظه کانال منو سابسکرایب نکردید حتما سابسکرایب کنین. دوستتون دارم. خدا نگهدار.